الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. در جستجوی گنج‌های زیادی هستیم. ما در هفته‌های گذشته گنج‌های زیادی رو هم به شما معرفی کردیم. گنجی که واقعاً ثروت حقیقی هستند، واقعاً دارایی حقیقی انسان هستند، چون در همین دنیا به کارش میان و در آخرت هم به کارش میان. در این حال هم این گنج‌ها در واقع شما این ترس رو نداری کسی از تو بدزده مگر شیطان و گناه خودت. اما گنج‌های دنیایی باید هم و غم برات میاره، اما این گنج‌ها هیچ هم و غمی برات نمیاره. برعکس همه هم و غم و ترس و خوف و رعب و وحشت تو رو دور میندازه. امروز هم میخوام در مورد گنج یه عبادت یا دو تا عبادت صحبت بکنم که گنجن. از دست ندید اینها رو. گنجی که در دو تا عبادت نماز صبح و نماز عصر نهفته است. این دو تا بین نمازها خیلی سر آمدن، ولی از نماز عصر شروع میکنم که اسمش نماز وسطا هست. حافظوا علی الصلوات و الصلاة الوسطى. خداوند فرمود بر نمازهاتون محافظت کنید و بر نماز وسطا محافظت کنید. آیا کافی نبود که همین که خداوند فرمود حافظوا علی الصلوات، بر نمازها محافظت کنید، اونا رو سر وقت بخونید، ولی بعد از این دوباره فرمود و الصلاة الوسطى. و اما نماز وسطا، نماز وسطا چیه؟ صحابه در تفسیر این آیه گفتند که نماز وسطا نماز عصره. شاید شما تصور کنید خب یعنی در وسط واقع شده. خب این معنی هم میشه ازش گرفت، ولی واقعا این معنی مد نظر نیست. این که تنها در وسط بودن چه فضیلتی رو میاره که خداوند با این وصف این نماز رو توصیف کنه. این که وسط باشی کدوم فضیلت رو به انسان اختصاص میده؟ شما فرض کن 5 تا برادر هستید، یکی وسط، 2 تا این طرف 2 تا اون طرف. آیا این فضیلت میاره در وسط بودن؟ نه. اما کلمه وسطا را اگه در قرآن کریم نگاه کنیم معنی بسیار ویژه‌ای داره. در همیشه به معنی عاقل ترین، با ارزش ترین کلمه وسط اومده. و جعلناکم امة وسطا. خداوند فرمود ما شما را امت وسط قرار دادیم. امت وسط یعنی چی؟ آیا یعنی وسط 2 تا امت هستیم، یکی این طرف یکی اون طرفه؟ نه. امت وسط یعنی امت معتدل، امت بهتر، امت عاقلتر، امتی که نه افراد داره نه تفرید. این امت وسط هست. یا در مورد برادران یوسف گفت که قال اوسطهم، میگه اوسط اونها گفت که این چیز کنیم، یعنی بهش ظلم نکنیم یا اونو نکشیم، یعنی عاقل ترینشون. اوسط یعنی عاقل ترین اونها. وقتی وسطام گفته می شود یعنی راقی ترین نماز، عالی ترین نماز، با ارزش ترین نماز. نماز در اینجا عصر هست و در احادیثی هم نماز فجر هم اومد، ولی نماز وسطا نماز عصر هست که بسیار ارزشمنده، بسیار ارزشمنده. و یکی از اسباب یا یکی از کارهایی که نفاق رو از انسان دور میکنه خوندن، مواظبت کردن بر نماز صبح و نماز عصر. یعنی صفت نفاق رو از دور میکنه. اون کسی که مواظبت میکنه بر این 2 تا نماز صفت نفاق ازش دور میشه. منافقین در نماز خوندن و اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى، وقتی که میان میخوان نماز بخونن خیلی سست و تنبل میان نماز میخونن، با کسالت میان، خیلی خلاصه با وضعیتی میان که گویی این که به اجبار اونها رو آوردی در نماز نشوندی. این نشانه نفاقه. اما اون کسی که نماز صبح و عصر رو مرتب میخونه خداوند صفت نفاق رو از اون دور میکنه. ببینیم چه گنجی در این نماز نهفته است، در این 2 تا نماز چه اجر فراوانی نهفته است. ولی بدانید که اون کسی که به انسان رقی میده و درجاتش رو عالی میکنه و منزلتش رو بالا میبره نماز عصره. نماز عصر رو برش مواظبت کنید و همچنین نماز صبح.
در حدیثی که ابی موسی اشعری روایت کرده میگه که رسول الله علیه السلام فرمود من صلى البردین دخل الجنه، کسی که دو تا نماز رو بخونه، دو تا نماز رو که بحث کرد میفرماید که کسی که این دو تا نماز رو بخونه داخل بهشت میره، داخل بهشت میره. من صلی البردین یعنی دو وقت سرد رو نماز بخونه داخل بهشت میره. دو وقت سرد کدومه؟ بردین کدومن؟ یکی نماز صبح که وقت سرده، وقتش خنکه، و نماز عصر. من صلی البردین دخل الجنه، هر کسی که این دو تا نماز رو میخونه داخل بهشت میره. پس گنج اولمون مواظبت بر این دو تا نماز باعث میشه که ما خداوند بهشت رو به ما ببخشه. و قبل این گفتم که صفت نفاق رو هم از ما دور میکنه. ببینین بردین یعنی صبح و عصر. چرا اسمشون بردینه؟ در وقت سردی خونده میشن. چرا در این دو تا نماز مورد توجه ویژه رسول الله علیه السلام قرار گرفتند که در این دو وقت انسان لذت خواب رو، مردم بیشتر وقت قبل از نماز عصر قیلوله میکنند و میخوابند، از سر کارشون برگشتن و سعی میکنند بخوابند، میگن خب حالا بعدا نماز عصر رو میخونیم، از نماز عصر میخوابند، نمیخونیم، سخت برشون. هر کاری که درش مشقت باشه، بر نفس سخت باشه، ولی تو نفست رو رام کنی و به خاطر خداوند و به خاطر حضور در نماز این لذت رو ترک کنی، خداوند بهت عوضش رو میده. من ترک لله شیئا عوضه خیرا منه. هر کسی چیزی رو به خاطر خدا ترک کنه، خداوند عوضش رو بهش میده، بهتر از این رو. عوضه خیرا منه، بهتر از این عوضش رو میده. خب نماز صبح هم خوابیدی، اینکه از خواب بلند بشی، وضو بگیری، برید مسجد نماز بخونی، برای نفس سنگینه. و بیشتر مردم نماز ظهرشون، نماز عصرشون و نماز صبحشون قضا میشه. خیلی از مردم اینطوریه. و وقتی که شما در نماز صبح حضور پیدا میکنید در مسجد، میبینی عدد بسیار کمی اومدن. و این دلیل بر این هست که وضعیت روحی روانیشون، وضعیت دلشون خرابه و نمیدونن چه گنجی در اینجا نهفته است. حدیث بعدی رو رسول الله علیه السلام گفتن که حدیثی است که ابی زهیر عمار ابن رؤیبه این رو میگه من شنیدم که رسول الله علیه السلام فرمودند لن یلج النار احد صلى قبل طلوع الشمس و قبل غروبها. الله اکبر. این حدیث امام مسلم روایت میکنه. خیلی مهمه. میخوای بهشت رو برای خودت ضمانت کنی؟ پیامبر با صیغه تأکید میفرمایند داخل آتش نمیشود کسی که قبل از طلوع فجر، قبل از طلوع آفتاب نماز بخونه، صلی قبل طلوع الشمس و قبل غروبها، یعنی نماز صبح و نماز عصر. میگه ضمانت میکنه، میگه لن یلج النار، داخل آتش نمیشه کسی که نماز قبل از طلوع آفتاب نمازشو بخونه و قبل از غروب آفتاب هم نمازشو بخونه. اگر نماز عصر و صبح رو خوندی، این گنج بزرگ داره. یک چک ضمانتیه، سفته است. پیامبر برای تو سفته داده، میگه اگر تو نماز عصر و نماز صبح رو بخونی داخل آتش نمیشی. چه گنجی از این مهمتر؟ ما چقدر به دنبال این هستیم که عبادت کنیم و اجر به دست بیاریم. این حدیث بسیار دلخوش کننده است و بدانید چقدر اهمیت داره و چه گنجی رو رسول الله علیه السلام به ما داده. و هر دو هم توضیح دادم که چرا باید ما این دو تا وقت اینقدر مهم باشه. و خداوندم در قرآن کریم این دو وقت رو بسیار ستوده. سبحوه بکرة و اصیلا یا بکرة و عشیا، همه اینها این دو وقت رو میرسونه. و اما ببینید خداوند در وصف کسانی که ملذات دنیا
اونها رو غافل نمی کنند از عبادات ستوده است. فرمود در قرآن کریم فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال. خیلی مهمه. میگه در خانه هایی که خداوند اجازه داده است، که اذن داده است که نام مبارک ایشون برند شود، یعنی خانه هایی که درش اذان داده میشه مسجدن، در این مساجد ذکر خداوند بلند هست و مردم فرا خوانده میشوند به نماز به وسیله اذان. یسبح له فیها بالغدو والآصال. همه وقتهای نماز رو نفرموده، فرمود تسبیح خداوند کرده می شود، یعنی نماز خونده میشه در اون دو وقت. کدوم دو وقت؟ الغدو والآصال. غدو یعنی صبح، آصال یعنی عصر، بعد از عصر آصاله. ببینید این خیلی مهمه که خداوند اجازه داده است این دو وقت فی بیوت اذن الله ان ترفع. بعد فرمود و یذکر فیها اسمه، در اونجا ذکر نام خداوند می شود. یسبح له فیها بالغدو والآصال. بعد می فرماید رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. مردمانی که تجارت و خرید و فروش اونها را از یاد خداوند غافل نمی کنه. مشغول تجارتی. ببین این تجارت رو فرموده اینجا. خواب همچنین هست، نشستن بین اهل و عیال، نشستن با دوستان پای نگاه کردن به فیلم یا فوتبال یا ورزش یا هر چیزی دیگری و اذان عصر داده میشه یا اذان صبح گفته میشه. و اما مردان بزرگ تجارتشون اونها رو باز نمیداره از خوندن نماز و ذکر خدا، ولی در این روزگار دیدن فیلم و مبتذلات و ملذات و خوشی ها و خواب و خوشی و اینا همه ما رو غافل میکنه از خوندن نماز، اونم نماز صبح و نماز عصر. بعد فرمود رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة. تجارت و بیع و خرید و فروششون اونها رو مانع این نمیشه که ذکر خدا کنند و اقامه نماز کنند و نماز بخونند و ایتاء الزکات یا زکات بدن. میفرماید یخافون یوما تتقلب فیه القلوب والابصار. ترس دارن از اون روزی که دلها و چشمها واژگون می شود. و لیجزیهم الله احسن ما عملوا. در اون روز این کسانی که حالشون اینجوریه که حاضر هیچ چیزی اونها رو مشغول نمیکنه از نماز خوندنشون، از ذکرشون، از تسبیحاتشون، یاد خدا رو فراموش نمی کنند. مردمانی که در تجارت و در بیع و خرید و فروش و همه ملهیات و ملذات دنیا اونها را از نمازشون، از ذکر خدا نمیگیره، میفرماید لیجزیهم الله احسن ما عملوا. خداوند به اونها پاداش میده، پاداش بهترین عملشون. یعنی چی؟ ما اعمالی رو انجام دادیم، بعضی از این اعمالی که انجام دادیم اجرش کمه یا خیلی، مثلا ببینید مثل یه امتحانه. شما یه امتحان دادی، در این امتحان 10 گرفتی، در امتحان دیگری 20 گرفتی، در امتحان دیگری و به همین ترتیب. بهترین نمره‌ای که گرفتی در اعمالت، خداوند اجر همه اعمالت رو مثل اون یکی حساب میکنه که 20 گرفتی. اگر در اون نمره کامل رو گرفتی در اون عمل، اجر بقیه اعمالت هم همه مثل اونه. خداوند به خاطر چی این اجر رو بهت میده؟ به خاطر حضور قلبت، به خاطر اینکه همه ملذات رو به خاطر خدا ترک کردی. اون عملی هم که ناقص انجام دادی، خداوند درجه کاملش رو بهت میده. لیجزیهم احسن ما عملوا، بهترین رو، و یزیدهم من فضله. تنها این هم نیست که به اجر اون عمل نیکت رو میده، بلکه اضافه بر اون هم از فضل خودش بهت میده. والله یرزق من یشاء بغیر حساب. خداوند هر کی رو که بخواهد بی حساب و کتاب اجر بهش میده. در خزائن رو بروش باز میکنه که بی اندازه و بی حساب و کتاب اجر ببره. حدیث بعدی رو میخونم در این گنج بزرگی که نهفته است در نماز صبح و نماز عصر. رسول الله علیه السلام فرمودند در حدیثی که جندب بن سفیان این رو نقل میکنه، میگه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من صلى الصبح فهو في ذمة الله فانظر يا ابن آدم لا يطلبنك الله من ذمته بشيء.
میگه هر کسی که نماز صبح رو بخونه در عهده خداوند است، یعنی خودشو به خدا سپرده. بعد میفرماید ای بنی آدم نگاه کن، ای فرزند آدم نگاه کن، خداوند وقتی که تو در عهده خدا هستی، خداوند تو رو مطالبه نمیکنه به چیزی، یعنی حساب و کتابت آسونه، چون در عهده خودش هستی، در دستان رحمت خودش قرار دادی و اینه که خداوند اجر میده. در حدیث بعدی رو میخونم که میفرماید قال رسول الله صلی الله علیه وسلم یتعاقبون فیکم ملائکة باللیل و ملائکة بالنهار. این حدیث رو خوب دقت کنید. میگه ملائکه‌ای به ترتیبی دسته از ملائکه صبح شیفتی کار میکنن. شیفت صبح دارید، شیفت شب دارید. میگه ملائکه مال شب، ملائکه مال روز مجموعه. و میفرماید یجتمعون فی صلاة الصبح و صلاة العصر. وقت تغییر شیفتشون در نماز صبح هست و در نماز عصر. یعنی این دسته میان نماز صبح تحویل میگیرن که شب باش بودن و باش هستن تا نماز عصر. نماز عصر اینا میرن دسته دیگه میان. اجتماعشون در این دو وقت هست. ثم یعرج الذین باتوا فیکم فیسألهم الله. میرن عروج میکنن به آسمان، خداوند ازشون میپرسه و هو اعلم بهم. خدا خودش میدونه، ولی خداوند این رو برای ما درست کرده که ما تصور کنیم چقدر مهمه. کیف ترکتم عبادی، بنده من رو چگونه ترکشون کردید؟ فیقولون ترکناهم و هم یصلون اتیناهم و هم یصلون. ما از اونا پیش اونا اومدیم، مشغول نماز صبح بودن دیگه، میگه داشتن نماز میخوندن. نماز عصر اون دسته بعدی میان، اونا میگه ترکناهم و هم یصلون. ما اومدیم نماز در حال نماز بودند وقتی که رفتیم پیششون، وقتی هم که اومدیم باز در حال نماز بودن. نماز صبح رفتن اینا مشغول نماز صبح بودن، نماز عصر اومدن اینا مشغول نماز بودن. اینه که این گونه پرونده شما در این دو وقت مبارک تسلیم امر خداوند میشود. به انتهای برنامه رسیدیم. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. این گنج ها رو از دست ندید. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.